یکی از روش‌های تست کردن روغن استفاده از تست کیت هایی هستش که شرکت‌های مختلف مثل توتال لاین و شرکت‌های مختلف تولید میکنن. ما میخوایم یه روغن رو تست بکنیم. یه محلول هستش، محلول رو روغن رو بهش اضافه میکنیم، با تغییر رنگ وضعیتش رو میبینیم. الان این روغن یه روغن نوع آکبند هستش. ما اضافه کردیم روغن رو به محلول و با تغییر رنگ متوجه میشیم آیا روغن کیفیتش خراب شده یا نه. کمی زمان میبرن معمولا این تسکیت ها. خیلی شرکت ها هم هستن که تولید میکنن، بعضیشون با کیفیت، بعضیشون هم کیفیت پایین. فعلا این روغن یک کم شیری، این محلول شیری شده. بعد ببینیم برمیگرده به رنگ حالت اولیه‌اش، یکم بهش زمان بدیم. اگه به حالت زرد در بیاد میشه اسیدی، اما با رنگ اولیه خودش باشه اون وقت نشون دهنده این هستش که نه، کیفیت روغن خوب هست. زیاد تستای دقیقی نیست اما کمک کننده است، مخصوصا سر کار زمانی که میخواین یه روغنی رو عوض بکنید. اگه تسکیت با کیفیت باشه شما میتونید یه نتیجه سرپایی و خوب بگیرید. الان این محلول رو نگاه کنید، روغن رو بهش اضافه میکنیم. یکم بهش زمان دادیم، دوباره رنگش به همون رنگ آبی خاص خودش داره برمیگرده، پس نشون میده این روغن با کیفیته. اگه زرد بشه یعنی که روغن اسیدی هست. کار آزمایشگاه رو انجام نمیده اما با اون همه بازم کمک کننده هستش. ببینید این الان یه روغن اسیدی هست. زمانی که سر کار شک دارید که روغنتون رو آیا عوض بکنید یا نکنید و دسترسی ندارید با صورت عمل باید این کار رو انجام بدید، این تسکیت خیلی کمک کننده است. ببینید روغنه داره رنگش برمیگرده به آبی. یه روغن اسکرو دست دوم که از کمپرسور اومده بود تعمیر، اینو اضافه کردیم، زرد شد، یعنی روغن به شدت اوضاعش خرابه. یه روغن پلوم 2320 بیتزر بازش میکنیم. پلومشو یه پیشگوشتی بنداز، اینو بزن. خب یه نمونه میگیریم، سمپلو اضافه میکنیم به محلول. خب تستر میگه این روغن نوع آکمن هم وضعیت خوبی نداره و این روغنی که الان مشتری برای ما آورده به کمپرسورش اضافه بشه این هم اسیدی هست. میبینید زرد کم رنگ شد. ما با مشتری تماس گرفتیم، B320 رو اعلام کردیم که روغنی هستش که اصل نیست و قلابی هست. مشتری اعلام کرد که این رو خودش مستقیما از شرکت بیتزر آلمان گرفته. سوال اینجا پیش میاد، وقتی که مشتری اعلام میکنه که من 100% مطمئنم و خودم روغن رو مستقیما از آلمان تهیه کردم، پس نتیجه میتونیم بگیریم که این تست خطا داره میده. پس تستره چیز دقیقی نیست و توی بعضی موارد ممکنه درست جواب بده، اما تو بعضی موارد مثل این
که مشتری میگه با قاطعیت میگه که نه من خودم اینو از آلمان تهیه کردم و وارد ایران کردم، پس نتیجه میگیریم که این تستر ایراد داره و بعضی موارد درست میگه و بعضی موارد خطا داره.